برای اجرای آرماتور بندی ستون ما میایم پلان موقعیت ستون و دیوار برشی رو نگاه میکنیم. این برگه از نقشه که میبینید برگه‌ای که موقعیت ستون و دیوار برشی ها رو به ما نشون میده. اگه بریم این قسمت رو نگاه میکنیم میبینیم که در محور 1 ما ستون C3 داریم، C4، C5 و C6 داریم. ابعاد هر کدوم از این ستون ها رو هم بهمون نوشته. مثلا این یکی 60/40 و اینا 70/40 و 70/45 هستن. جایگذاری ستون و ابعادشون رو ما توی مرحله اجرای فونداسیون کامل توضیح دادیم. از اینجا به بعد، یعنی از اینجا که می‌خوایم اسکلت رو اجرا کنیم، ما میایم از روی فونداسیون و از روی ریشه‌های انتظار ستون که قرار دادیم آرماتور بندی ستون و دیوار برشی ها رو انجام میدیم. بنابراین الان که میخوایم این ستون C3 رو اجرا کنیم باید بریم توی جزئیات این ستون C3 و ببینیم آرماتور بندی این ستون که ابعاد 60/40 به چه شکلی هست. این صفحه از نقشه میاد جزئیات ستون ها رو بهمون نشون میده. اولین چیزی که ما باید نگاه کنیم ارتفاع ستون هامونه. مثلا اینجا ستون C4 فقط توی یک طبقه اجرا میشه، اینجا فونداسیونه و اینجا این ضخامت بتونی که نشون داده بتون سقفه. پس ما توی یک طبقه میام این ستون C4 رو اجرا کنیم. ولی به طور مثال ستون C5 توی 5 طبقه است که یک طبقه آخر مربوط به خرپشته و ستون C6 هم به همین شکل. منتها در قسمت پایین C6 اگه توجه کنید ارتفاع ستون ها متغیره که این موضوع مربوط به اجرای فونداسیون نواری هست که توی اجرای فونداسیون نواری به صورت کامل نحوه اجرای این اختلاف ارتفاع رو توضیح دادیم و به صورت عملی بهتون نشون دادیم. حالا میایم جزئیات ستون ها رو نگاه میکنیم. مثلا میایم این ستون C5 رو توی طبقه اول میبینیم. این قسمت فونداسیون ماست که ارتفاعش 70 سانتی متر بوده. اینجا ریشی ستون ها اجرا شده و این آرماتور رو ما از قبل گذاشتیم. توی فونداسیون نواری هم گفتیم آرماتورهای ستون رو با دو تا ارتفاع برش شده. یک سریشون 2.40 بود و یک سری هم 3 متری که باز اینجا دلیلش رو دوباره توضیح خواهیم داد. بعد از فونداسیون وقتی میایم بالاتر ضخامت سقفمون رو بهمون نشون میده. مثلا از اینجا تا اینجا میشه یک طبقه و تا اینجا میشه طبقه دوم. معمولا ارتفاع میاد از روی بتون فونداسیون تا روی بتون سقف نشون میدن. اینجا گفته ارتفاع یا الیویشن منفی 350، یعنی از سطح زمین ما که کد 00 مون انتخاب کردیم 350 میایم خاک برداری میکنیم و میایم پایین. و اینجا گفته 1 متر و 10، یعنی از کد 00 ما 1 متر و 10 ثانیه میایم بالا. بنابراین برای اینکه ارتفاع این طبقه رو به دست بریم باید این دو تا عدد از هم دیگه کم کنیم. پس 350 به اضافه 1 متر و 10. دلیل اینکه به اضافه کردم به خاطر اینکه اینجا کد منفی بهمون داده و همونطور که میدونید منفی در منفی میشه مثبت. قاعدتا باید با هم دیگه جمع کنیم. میشه 4 متر و 60. پس ارتفاع طبقه 4 متر و 60. وقتی ما میخوایم این آرماتور رو از اینجا اجرا کنیم و برش بدیم باید در قسمت بالا، یعنی برای طبقه بعدی اورلپ بگذاریم. توی نقشه اورلپ رو بهمون نشون داده. گفته OL 1 متر و 25 سانتی متر. یعنی ما باید یک مقدار ریشی این آرماتور قرار بدیم تا به طبقه بعدی که رسیدیم آرماتورهای ستون رو به این ریشه متصل کنیم. پس 4 متر و 60 رو میایم به اضافه 1 متر و 25 میکنیم. میشه 5 متر و 85 سانتی متر. پس طول این آرماتوری که میخوایم برای این ستون اجرا کنیم 5 متر و 85 از روی فونداسیون تا این قسمت که به عنوان ریشی انتظار ستون قرار بدیم. حالا که طول آرماتور رو فهمیدیم باید تعداد آرماتور و قطر آرماتور رو بدونیم. کنار هر ستون مقطع ستون رو بهمون نشون داده. تو این مقطع ستون بهمون گفته این ستون ابعاد 45 در 70 و 24 عدد آرماتور با قطر 25 داره. پس ما قطرش رو میدونیم 25، تعدادش هم 24 عدد خودش گفته، طولش هم که به دست آوریم 5 متر و 85. پس با این سه عددی که ما الان داریم میتونیم بریم آرماتورهای طولی ستونمون رو دیگه برش بزنیم و آماده کنیم. اینجا اگه دقت کنید روی این ستون تو ارتفاع هم نوشته 24 عدد آرماتور فی 25. اینجا ما داریم طولش رو 4 متر و 45. بنابراین طولی که اینجا نوشته با طولی که به دست آوریم اختلاف داره و قاعدتا 4 متر و 45 اشتباه بهمون نمیشه. پس شما همیشه تو نقشه هاتون کامل دقت کنید. ممکنه طراح یا اون کسی که این نقشه رو ترسیم کرده اشتباهاتی توی طراحی یا ترسیمش داشته باشه و میتونه این موضوعات رو با ناظر و محاسب هماهنگ کنید.
بعضی که آرماتورهای طولی ستون رو به دست آوردیم میریم سراغ خاموت ستونمون. ابعاد این خاموتی که اینجا باید اجرا بشه، گفته کاور ما 4.5 سانتی متره که معمولا ما 5 سانتی متر میگیریم. خب 45 منهای 5 سانتی متر از هر طرف میشه 35. پس طول این خاموت این قسمت 35 و این قسمت هم 60 سانتی متر. چون ابعاد ستون 70، کاور رو کم کنیم، پشت تا پشت این خاموته میشه 60 سانتی متر. پس ابعاد خاموتمون رو 35 در 60 انتخاب میکنیم و قطر خاموت اینجا بهمون نمیشه فی 12 ادسان 8 سانتی متر. یعنی آرماتور با قطر 12 و فاصله چون از همدیگه 8 سانتی متر باشه. پس ما الان 3 عدد برای خاموت به دست آوریم. یکی ابعادشون رو فهمیدیم، قطرش رو فهمیدیم که 12 و فاصله‌ش رو از همدیگه 8 سانتی متر. یعنی موقعی که می‌خوایم این خاموت ها رو اینجا اجرا کنیم، از این پایین تا این بالا همشون فاصله‌شون چقدره؟ 8 سانتی متر. ممکنه در بعضی ستون‌ها این فاصله متغیر باشه. مثلا میایم این ستون کناری رو نگاه می‌کنیم. این ستونه اگه بیایم تو این جزئیاتش نگاه کنیم، اینجا گفته خاموت فی 14 فاصله شون 8 سانتی متر اور، یعنی یا خاموت فی 14 فاصله شون 12 سانتی متر. پس ما یا 2 عدد فاصله برای خاموت داریم که معمولا به این صورته که پایین و بالای ستون ها فاصله خاموت ها نزدیکتره، وسط ستون فاصله خاموت ها بیشتر میشه. دلیلش هم اینه که بیشترین نیروی بارشی در قسمت پایین و بالای ستونه. پس اینجا روی نقشه اگه نگاه کنیم گفته 69 سانتی متر 9 عدد خاموت میخوره، فاصله شون هم 8 سانتی متره. در قسمت بالا هم 69 سانتی متر 9 عدد خاموت میخوره، فاصلهش هم 8 سانتی متر. و در قسمت وسط 11 تا خاموت میخوره. پس ما 9 تا بالا 9 تا پایین میشه 18 تا، با 11 تا هم اینجا داریم میشه 29 تا. پس 29 تا خاموت اینجا قرار میگیره. این ستون بغلی که تعداد هم نداده بود، ما میتونیم تعداد رو به دست بیاریم. یعنی این ارتفاع رو از اینجا تا اینجا حساب میکنیم، تقسیم بر 8 سانتی متر میکنیم، تعداد خاموت هامون به دست بیاریم. به همین راحتی میتونیم تعداد رو به دست بیاریم. پس ما الان طول، ابعاد، قطرش و فاصله آرماتورهای طولی و آرماتورهای خاموتمون رو متوجه شدیم. توی مقطع ستون ممکنه علاوه بر خاموت اصلی ما سنجاقی هم داشته باشیم. الان اینجا اگه دقت کنید توی این مقطع ستون 4 عدد سنجاقی داریم. این 3 عدد در این قسمت اجرا میشه و 1 عدد هم در قسمت طولی این ستون اجرا میشه. گاهی وقتا ممکنه علاوه بر این خاموت اصلی و به جای این سنجاقی وسط باز خاموت بهمون داده باشه که معمولا بهتره به جای خاموت بهمون سنجاق بده، چون اجرای سنجاقی خیلی راحت‌تر از اجرای خاموت در وسط ستون هست. تو این تصویر اگه نگاه کنیم ما اینجا خاموت دور تا دور ستون داریم و این آرماتور هم که اینجا اجرا شده هم آرماتورهای سنجاقی ستونه. تو این تصویر می‌بینید که این ستون علاوه بر خاموت دور تا دور یک خاموت لوزی شکل هم در وسط داره و این وسط با این خاموت اجرا کنیم که معمولا اجرای خاموت هم در وسط نسبت به سنجاقی ها سخت‌تر. حالا طول آرماتور این ستونی که ما قرار بود اینجا اجرا کنیم به دست آوریم 5 متر و 85 که قاعدتا 5 متر و 85 ما میایم به صورت 6 متری از اون شاخه آرماتور 12 برش میدیم. یعنی یک شاخه 12 متری رو در وسط نصف می‌کنیم، 2 عدد آرماتور 6 متری بهمون میده و ما به جای 5 و 85 6 متری برش می‌زنیم و این 6 متری ها رو اینجا اجرا می‌کنیم. حالا میایم برای این ستون امتحان می‌کنیم به چه شکلیه. این ستون ما داریم در قسمت پایین -2 10 یعنی 2 ممیز 10 به اضافه 1 متر و 10 هم در قسمت بالا داریم. جمع میشه 3 متر و 20 و اینجا 1 متر هم به عنوان اورلپ بهمون داده، به اضافه 1 متر میکنیم میشه 4 متر و 20. حالا اگه ما 4 متر و 20 رو بخوایم برش بزنیم آرماتور ما پرت میشه، یعنی یک شاخه آرماتور 12 متری رو ما نهایتا میتونیم 2 تا 4 متر و 20 ازش در بیاریم و قسمت آخرش پرت میشه. بنابراین ما میایم به جای 4 متر و 20 از 4 متر استفاده میکنیم، یعنی یه شاخه 12 متری رو 3 قسمت میکنیم، 3 تا 4 متر توش در میاریم. حالا آیا این 4 متری که ما اینجا برش میدیم اون اورلپ ما در قسمت بالا رو پوشش میده یا خیر؟ چون الان 20 ما کم داریم. خب این موضوع رو با اینجا بررسی کنیم. موقعی که ما اومدیم ریشی ستون‌ها رو در قسمت پایین اجرا کردیم و توی اجرای فونداسیون نواری هم به صورت کامل توضیح دادیم، آرماتورهای ستونمون رو یک سریشون 240 برش زدیم. حالا وقتی ما 240 برش زدیم اینجا خمش بهمون گفته 25 سانتی متر، ارتفاع هم 70 سانتی متر. گاهی وقتا ممکن مثل این خمش 30 سانتی متر باشه، بستگی داره که قطر آرماتور ما چند باشه.
خب حالا ما با فرض 30 سانتی متر و 70 سانتی متر نهایتا 1 متر از آرماتور که برش داده بودیم از ریشه ستون داخل فونداسیون قرار میگیره و از اون دوچلی که برش داده بودیم 1 متر و 40 به عنوان ریشه در قسمت بالا نمایان میشه. حالا 1 متر و 40 که اینجا پیدا شده ما 1 مترش فقط به عنوان اوورلپ نیاز داریم، یعنی 40 سانتشو نیاز نداریم و این آرماتور رو میتونیم 40 سانت بالاتر قرار بدیم از این فونداسیون. پس ما از اینجا اجرا میکنیم. پس اون 4 متری که برش دادیم آرماتورمون به اضافه 40 سانتی که اینجا باقی مونده نهایتا میشه 4 متر و 40 سانت و اون 4 متر و 20 سانتی که ما نیاز داریم و بهمون کامل پوشش میده. یعنی میخوایم اینجوری بگم به جایی که ما این آرماتوری که برش دادیم دقیقاً از روی فونداسیون اجرا کنیم 40 سانت میایم بالاتر و از اینجا اوورلپش میکنیم و میایم بالا و در نهایت 1 متر این قسمت بالا رو بهمون کاملا پوشش میده. و معمولا هم توی ساختمان‌های مسکونی متعارف که با ابعاد متعارفی داره اجرا میشه تو ایران معمولا به این شکله که آرماتور ریشی ستون در قسمت فونداسیون 2.40 و 3 متر برش میدن. آرماتور ستون‌ها در طبقات 4 متری یا 6 متری برش میدن. اینجوری ما اون پرت آرماتور دیگه نداریم. ولی اگه ما بخوایم این آرماتور رو به صورت 4 و 20 برش بدیم آرماتورهای ما پرت میشه و هزینه ساختمون ما خیلی میره بالا. حالا چرا ما موقع اجرای فونداسیون نواری یک سریشون رو گفتیم 2.40 برش بدیم و یک سریشون رو 3 متری برش بدیم؟ خب این نکته برمیگرده به این موضوعی که در قسمت بالای نقشه بهمون نوشته در هر مقطع حداکثر 50% میلیگردها جهت وصله قطع میگردن. یعنی ما نمیتونیم تو همین مقطع و در همین جا تمام این 18 آرماتور 20 که داریم رو وصله کنیم یا اوورلپ کنیم. باید توی 2 تا مقطع اجرا کنیم حداکثر 50%، یعنی نصفشون 9 عددشون در قسمت مثلا 2.40 برش دادیم و اونجا اوورلپ میکنیم، یک سریشون رو 3 متری برش دادیم و بالاتر اوورلپ میکنیم. اینجا این اوورلپ هاشون توی یک مقطع نمیفته و این بندی که توی نقشه بهمون تذکر داده کاملا رعایت میشه. حالا وقتی ما تمام آرماتورهای طبقه بعدی رو 4 متری برش میدیم یک سریشون رو میایم روی 2.40 اوورلپ میکنیم با این، یک سری هم میایم به ریشه‌های 3 متری اوورلپ میکنیم. باز وقتی توی طبقه بعدی نگاه میکنیم این آرماتورهای ما نسبت به همدیگه 60 سانت اختلاف ارتفاعی دارن و دوباره اونجا وقتی میخوایم اوورلپ انجام بدیم توی مقطع نمیفته و این کمک میکنه که این بند نقشه حتما رعایت بشه. پس توی طبقات بعدی دیگه نیاز نیست آرماتورهامون رو متفاوت برش بدیم، فقط توی ریشی ستونها متفاوت برش دادیم 2.40 و 3 متر برش دادیم، در طبقات مابقی همشون 4 متر برش میدیم. گاهی وقتا ممکنه اگه ستون ما بلند باشه مثل این 6 متری برش بدیم. باز یک سری از پیمانکارها برای اینکه هزینه ساختمون کمتر بشه، البته این چیزی که میگم هزینه ساختمون کمتر بشه این نیست که از قسمت فنی ساختمون یا قسمت مصالح کم کنیم، یعنی به شکل مهندسی بیایم هزینه ساختمون رو کم کنیم. خب برای این کار میان به جای که ریشه ستون رو قرار بدن این آرماتور رو از همون ابتدا که دارن فونداسیون اجرا میکنن از اینجا برش میدن تا ستون بعدی، یعنی یک آرماتورهایی با طول بیشتر برش میدن که نخوایم بعداً توی طبقه اول اوورلپ انجام بدن. اینجوری کمک میکنه اوورلپ های طبقه اول همشون حذف بشه و به تعداد آرماتور با مثلا طول 1 متر اوورلپ کلا صرفه‌جویی در آرماتور میشه و باز از نظر فنی هم بهتره اینکه آرماتور یکسره اجرا بشه. منتها یکسره اجرا کردن آرماتور توی طبقه اول موقعی که بتون‌ریزی هم انجام نشده برای روی فونداسیون یه مقدار سخته، چون نگهداری آرماتورهای 6 متری و مهار کردنش یه مقدار مشکله. ولی این موضوع هم مد نظرتون باشه که میشه به این شکل هم اجرا کرد.